خانم قربانی، آقای دهقان اشاره کردن به تلاش ایرانی های خارج از کشور و گرد همایی ها و تجمعاتشون در حمایت از اعتراض های ایران. شما نویسنده و شاعر هستید و فعال مدنی، فعال حقوق بشر و در 3 ماه گذشته من دیدم که بسیار فعال بودید در پاریس و در تمام تجمعات شرکت کردین، سخنرانی کردین، اما به تازگی یک سخنرانی تاثیرگذاری داشتید در سنای فرانسه و خطاب به حاضران گفتید من اینجا هستم تا شهادت بدم به کشتن زندگی و عشق و شادی در ایران. بخشی از صحبت‌های شما رو در سنای فرانسه بشنویم و ببینیم، بعد برگردیم تا من سوالم رو ازتون بپرسم. نیستم که سرنوشت خودم را بگویم، اینجا هستم تا شهادت بدهم به کشتن زندگی. از بعد از انقلاب اسلامی در کشور من زندگی، عشق، آواز و شادی را می کشند. در کشور من حتی بوسیدن ممنوع است. همین حالا که با شما حرف می زنم سرم پر از صداست، صدای نیکا که در 16 سالگی کشته شد. نیکا آرزو داشت خواننده بشود. صدای سارینا که در 17 سالگی کشته شد. سارینا ریاضی را دوست داشت. صدای نوید که 27 سال داشت و اعدام شد. نوید تا آخرین لحظه برای آزادیش تلاش کرد. صدای بکتاش، صدای بکتاش که شاعر بود و دوست نزدیکم. بکتاش مثل من ترسو نبود و فرار نکرد. بکتاش ماند، بکتاش ماند و در زندان کشته شد. صدای زنانی را می شنوم که در زندانها شکنجه می شدند و از شدت درد جیغ می کشیدند. صدای دختران زیبای زندانی که به آنها تجاوز می شد. راستش جرأت و توانش را ندارم که بگویم در زندانهای جمهوری اسلامی با زنان چه می کنند. خب خانم قربانی، بخشی از صحبت‌های شما رو در سنای فرانسه دیدیم. اول می‌خوام برای ما بگید که نمایندگان سنای فرانسه چه واکنشی داشتن به صحبت‌های تاثیرگذار شما و چرا فکر می‌کنید که این تلاش‌ها چقدر بتونه مؤثر باشه برای تاثیرگذاری بر جامعه جهانی؟ خیلی خیلی من بازخوردهای گرفتم از مردم، از اینکه خیلی تحت تاثیر قرار گرفتن از این سخنرانی. نماینده‌های سنا واقعاً همینطور بودن و خیلی خیلی تحت تاثیر قرار گرفتن. تقریبا میتونم بگم بخش زیادی از سالن با چشم گریون داشتن سخنرانی رو گوش میدادن. وقتی برنامه تموم شد خیلی از سناتورها و سناتریس‌ها اومدن پیش من و گفتن، به خصوص اونجایی که گفتن ما خیلی تحت تاثیر قرار گرفتیم، اما اونجایی که گفتی که چشماتون رو ببندید و تصور کنید فرانسه اشغال شده و شما دعوت شدید به سنای یک کشور دیگه و 5 دقیقه زمان دارید صدای هموطنانتون باشید، ما خیلی اذیت شدیم. یعنی واقعا خیلی تحت تاثیر قرار گرفته بودن. و در جواب پرسش دومتون هم من فکر می‌کنم خب واقعا تاثیر داره دیگه. فکر می‌کنم اینکه ماها اگر ساکت نشینیم و تلاش بکنیم اینکه بتونیم، در واقع دنیا خبر داره که داره چه اتفاقی تو ایران میفته. من معتقدم که 43 ساله که دنیا خبر داره، ولی اینکه وادارشون بکنیم، اینکه مجبورشون بکنیم که واکنش نشون بدن، اینکه بریم و در واقع این بهونه رو به دستشون ندیم که بگن خب ما که نمیدونستیم، ما که نشنیدیم، وگرنه قطعا خودشون خبر دارن که در ایران داره چه اتفاقی میفته.